ای ماه خیر و مغفرت از خالق آمرزگار. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وسلسلة الشياطين، أو كما قال صدق النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. خدمت همه عزیزان و بزرگواران صائمین ماه مبارک رمضان، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. ماه مبارک رمضان از ابتدا تا انتهایش همه خیر هست، همه فضل هست، همه برکت هست، همه نور هست. موضوع ما پیرامون فضیلت یا به عبارت دیگر فضائل ماه مبارک رمضان هست. ماه مبارک رمضان اگر بخواهیم سالها و ماها در وصف رمضان بگوییم هنوز هم چیزی نگفته ایم. فقط ذره و قطره از آن بحر بیکران فضائل رمضان به کام شما محبان و تشنگان رمضان خواهم چکاند. ماه مبارک رمضان چگونه ماهی است؟ فضیلت این ماه، الله سبحانه و تعالی کلام حمید و مجید خود را، قرآن، چقدر عظمت داره، چقدر بزرگی داره، او را در این ماه مبارک رمضان نازل میکنه. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، این ماهی که قرآن در این ماه نازل شد. ارزش ظرف به اندازه مظروف هست. شی قیمتیر، اشیای با قیمت و با ارزش داخل ظرف با ارزش و با قیمت گذاشته میشه. رمضان ماه نزول قرآن هست. نه تنها قرآن بلکه کتب آسمانی و صحف ابراهیمی، همه اینها در ماه مبارک رمضان، در این ماه با عظمت و بزرگ نازل میشه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند: اذا دخل رمضان، برادر مسلمان، خواهر مسلمان، تا زمانی که ما ارزش یک شی را نفهمیم، قیمت یک شی را نفهمیم، به او توجه نمی کنیم. ما وقتی دانستیم که یک شی چرا قیمت داره، چرا ارزش داره، آن وقت توجه ما به او بیشتر میشه. وقتی شخص میدانه که این شی طلا هست، طلایه،
وقتی ثابت شد که این طلا هست، این لؤلؤ و مرجان هست، این سنگ عادی نیست، توجهش بیشتر میشه. حالا اگر ما ارزش رمضان، فضائل رمضان رو نفهمیم، خب رمضان میایه، شاید سالها فضائل رمضان رو نفهمیدیم، آمده گذشته، نه فضائل روزش را فهمیدیم، نه فضائل شبش را فهمیدیم، نه برکاتش را فهمیدیم. 40 سال گذشت از عمر ما، 40 رمضان گذشته. 30 سال از عمر ما گذشته، 30 رمضان گذشته. 50 سال گذشته، 50 رمضان گذشته. هر سال یک رمضان داره. خیلی مهمه. زمانی که ارزش رمضان، فضائل رمضان رو دانستیم، توجه ما به این ماه بیشتر و بیشترتر میشه. رسول معظم اسلام میفرمایند اذا دخل رمضان، و مجردی که رمضان داخل شد، الان تو داخل ماه مبارک رمضان هستید، فکر بکن چی واقعی رخ میده؟ فتحت ابواب الجنه، الله اکبر، دروازه های جنت باز میشه. شاید جنت رو نفهمی، ندانی. خیلی کسانی از جنت به ساده جنت یا به ساده دوزخ، اینها مسائل مهمی است که انشالله به برنامه های بعدی، پیرامون جنت، وصف جنت، اهل جنت صحبت میشه. باید بدانید، باید بفهمید. نکته دیگر، و غلقت ابواب الجحیم یا ابواب النار، از جهنم میترسید، دروازه های جهنم مسدود هست. و سلسله الشیاطین، یا به روایت دیگر صفت الشیاطین، شیاطین به زنجیر کشیده میشه، حبس میشه، زندانی میشه. جنت رو دوست داری، دروازه ها باز. از جهنم میترسی، مسدود، راه جهنم مسدود هست. از دشمن بزرگ شیطان هراس دارید، به زنجیر کشیده شده. آیا این فضائل کم است؟ و همچنین در هر شب ماه مبارک رمضان الله سبحانه و تعالی فرشتگان به عنوان منادی و ندا کننده آنها را انتخاب کرده. آنها هر شب، و ینادی منادی کل لیله، هر شب صدا میکنه یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر. خواهر مسلمان و برادر مسلمان، این نداره کی سر میده؟ از جانب الله سبحانه و تعالی گفته میشه هر شب در رمضان یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر. ای کسی که تو در راه خیر روان بودی و هستی، بیشتر روان باشو، بیشتر به سوی الله حرکت بکن. ای کسی که در راه شر بودی، در راه گناه بودی، در راه معصیت بودی، غافل بودی، اقصر، کوتاه بیا، بس است، بس است. الله خریدار تو هست، الله تو را دوست داره، بس است. گناه را ترک بکن، رشوت را ترک بکن، سود را، ربا را، قمار را، نعوذ بالله زنا را.
ظلم را، ستم را ترک بکن. بس است. گناهان صغیره و کبیره. اقصر، کوتاه بیا. رمضان آمد، دروازه های جنت باز شد، دروازه های جهنم بسته شد، شیطان به زنجیر کشانده شد. بس است، کوتاه بیا. این ندا را هر شب داخل گوش من و تو ملائکه صدا میکنن. هر کس به نظر ایمان خود، اون که ایمان قوی داره بیشتر تلاش میکنه به کارهای خیر و او کسی که ایمانش ضعیفتر باشه کمتر تلاش میکنه. بیاییم ما این صدا و این ندا را هر شب در گوش ما که زمزمه میشه این را بفهمیم و بدانیم که نادی ندا میکنه: یا باغی الخیر اقبل. و روایت دیگر ابشر گفته شده: مژده برای تو، بشارت برای تو، کوشش بکن بیشتر. و یا باغی الشر اقصر. ای کسی که 11 ماه گناه کردی و به گناه نفس را عادت دادی، اقصر، کوتاه بیا. بس است. کجا میری؟ فضائل ماه مبارک رمضان در ادامه رسول صلی الله علیه وسلم میفرماید: ولله عتقاء من النار و ذلك كل لیله. هر شب الله سبحانه و تعالی از آتش جهنم آزاد میکنه. هر شب. الله اکبر. چو دریای رحمت تلاطم کند، گناه صاحب خیش کند. الله سبحانه و تعالی رحمتش وسیعه. رحمت پروردگار عالم وسعت کل شیء. از جمله فضائل ماه مبارک رمضان در این ماه شب هست که خیر من 1000 شهر، بهتر از 1000 ماه گفته شده. لا اله الا الله، لا اله الا الله. خواهر مسلمان، برادر مسلمان، فضائل این ماه همانطوری که در ابتدا اشاره کردم نمی شود با یک برنامه و 2 برنامه بیان کرد. خیلی زیاده. از جمله فضائل این ماه مبارک رمضان در حدیث رسول معظم اسلام می‌فرمایند: رمضان الى رمضان مکفرات ما بینهن. این رمضان اگر چنان تلاش کردید و زحمت کشیدید، از خود جهد و به خرج دادید، این را بدان که گناهان 11 ماه تو کفاره میشه، از بین میره، دور میشه، به شرطی که از رمضان درست استفاده کنید. و همچنین در ماه مبارک رمضان العمر فی رمضان، العمر فی رمضان تعدل حج. عمره در ماه مبارک رمضان معادل به حج هست. ای برادر مسلمان، خواهر مسلمان، این حدیث را رسول صلی الله علیه و سلم چه وقت بیان کردن؟ زمانی که رسول صلی الله علیه و سلم در حجة الوداع رفتن و برگشتن، کسانی که نتوانستن با رسول الله همراهی داشته باشند، در آن حج شرکت داشته باشند، در دلشان فراق حج با رسول الله صلی الله علیه و سلم، شبها گریه داشتن، ناله داشتن، چرا از این خیر کثیر و عظیم محروم ماندن؟ رسول صلی الله علیه و سلم فرمودن: کسی که در رمضان عمره میکنه، این عمره رمضان معادل به حج. بلکه در روایت دیگر چی گفته شده؟ رسول صلی الله علیه و سلم میفرمایند: حجت معی. حج در رمضان، عمره در رمضان
مثل اینه که حج با من است. رسول صلی الله علیه و سلم میفرماید این فضل و این خیر الله سبحانه و تعالی عمره ماه مبارک رمضان نصیب همه عزیزان و دوستان بگرداند. همه ما تلاش بکنیم که لا عقل اگر همیش نمیتوانیم، همون دوری که تلاش میکنیم در تمام امور زندگی، سر و سامان خانه و زندگی خود، یک مبلغ را اختصاص بدیم به عمره ماه مبارک رمضان که معادل به حج و او هم حج به همراه نبی کریم صلی الله علیه و سلم. از جمله فضائل ماه مبارک رمضان نماز تراویح است. حدیث ابو هریره رضی الله عنه روایت میکنن رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. الله اکبر. کسی که قیام داشته باشه، شب زنده داری داشته باشه، نماز داشته باشه در شب رمضان، از روی ایمان و از روی اخلاص، غفر له ما تقدم من ذنبه، الله تمام گناهانش را میبخشه. از جمله فضائل ماه مبارک رمضان مسئله اعتکاف هست که انشاءالله پیرامون قیام در شبهای رمضان، پیرامون اعتکاف در برنامه‌های بعدی مفصل بیان خواهد شد. همچنین از جمله فضائل ماه مبارک رمضان اینه که دعای صائم مورد اجابت قرار میگیره. وقت اجابت دعا، وقت افطار. از جمله فضائل ماه مبارک رمضان فرصت برای جود و بخشندگی هست. از جمله فضائل ماه مبارک رمضان اینه که تو خواهر و برادری که به خاطر الله روزه میگیری، به خاطر الله تشنگی و گرسنگی را تحمل میکنید، به خاطر الله خواهشات نفسانی را کنار گذاشتید، به خاطر الله همه این سختی را تحمل میکنید، هوای گرم، خصوصا برادرانی که، عزیزانی که در رمضان حتی سر کار هستند، در هوای گرم مصروف کار و اینها قرار دارن. روزه سخته. هر کس که میخواد ولو در داخل خانه خود نشسته باشه، چندین ساعت را مناطق مختلف، یک جا 12 ساعت و یک جا 15 ساعت و یک جا 18 ساعت و بعضی مناطق 19 ساعت تحمل گرسنگی و تشنگی، از جمله فضائلی که الله سبحانه و تعالی برای تو خواهر و برادری که به خاطر الله روزه گرفتی و روزه میگیری، میدانی چی پاداش هست. پاداش ها زیاد هست، هدایا زیاد هست. از آن جمله باب الریان. باب الریان از جمله دروازه های که الله سبحانه و تعالی برای جنت خود انتخاب کرده. دروازه ریان، دروازه خوشبویی، دروازه‌ای که فقط از آن دروازه تو خواهر و تو برادری که به خاطر الله روزه گرفتی داخل میشی. برای صائم رسول الله میفرمایند دو فرحت هست، فرحتان، دو فرحت هست، دو خوشحالی است. یک خوشحالی وقت افطار، از این خوشحاله که به دستور الله روزه گرفته، از این خوشحاله که الله سبحانه و تعالی برایش اجازه میده بخور بنوش، از این خوشحاله که به دستور الله امساک، به دستور الله افطار
خوشحالی وقت افطار و یک خوشحالی وقتی که تو خواهر و برادر از باب الریان وارد جنت می شوید، چشمت به دیدار پروردگار عالم می افته. الله سبحانه و تعالی به ما توفیق بده که قدر ماه مبارک رمضان را بدانید، این فضائل را برای فرزندان خود و برای اولادهای خود بگویید. هر کدام ما این فضائل در ذهن ما بیایه، آن گرسنگی و تشنگی و اینها را به ما سهل می سازه. الله سبحانه و تعالی دیدار خود را نصیب همه ما بگرداند. تا برنامه بعد همه شما عزیزان و بزرگواران را به خداوند کریم و رحیم می سپارم. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. ای رحمت پروردگار، ای بر خزان دل بهار، ای ماه خیر و مغفرت از خالق آمرزگار. رمضان یا رمضان، رمضان یا رمضان، رمضان یا رمضان، رمضان یا رمضان. الله یا الله، الله یا الله، الله یا الله، الله یا